سلام بچه‌ها، من میسا هستم. خوش اومدیم به پارت دوم از گرامر زمان حال ساده که توی این درس میخوایم با هم بررسی بکنیم، یاد بگیریم، ببینیم که اصلا گرامر زمان حال ساده یا simple present یا present simple چی هستش، کجاها میتونم ازش استفاده کنم و همچنین با هم دیگه یاد میگیریم چجوری میتونیم جملات متنوعی برای روزمره‌مون بسازیم، این جمله ها رو منفی بکنیم و سوالی بکنیم. تا آخر این درس همراه من باشین. خوش اومدیم به یه درس دیگه از پلیلیست جدیدمون که همونطوری که براتون تو درس قبلی توضیح دادم، این پلیلیست مخصوص اون هزار نفری بود که اومدن گفتن میسا وقتی میام تو چنلت 1500 تا ویدیو داره، من نمیدونم از کجا باید شروع کنم. اگرچه که تمامی درس‌ها رو من براتون توی قسمت پلیلیست اگر برین طبقه بندی کردم، بخش بندی کردم، موضوعهای متفاوتی داره و همچنین یک برنامه خیلی ویژه‌ای برای درس‌های قدیمی دارم که بعداً بهتون میگم. من تصمیم گرفتم که این پلیلیست جدید رو به وجود بیارم که یک، به ترتیب با هم دیگه بریم جلو، دو اینکه یه سری از ویدیوهای قدیمی رو دوباره بسازم که هم کیفیتش بهتر بشه، صداش بهتر باشه و بتونیم با هم دیگه یه سری موضوعات جدیدتر رو به اون ویدیوهای قدیمی اد بکنیم. قبل از اینکه درس امروز رو شروع بکنیم بچه‌ها، درس قبلی 1 و 2 رو میتونین تو همین پلیلیست که پلیلیست در پلیلیست جدید گرامر هستش بریم ببینین. درس‌ها به ترتیب داره میره جلو. پس اگر درس 1 و 2 رو ندیدین بهتون پیشنهاد میکنم اول اون 2 تا درس رو ببینین، بعد بیاین این درس رو ببینین که پلیلیست براتون لینکش داخل دسکریپشن گذاشته شده. موضوع بعدی این هستش که همه این درس‌ها تمرین داره. عکس تخته و تمرین رو براتون توی چنل تلگرام میذارم که لینکش رو میتونین از توی کامنت، اولین کامنت بردارین، دانلود بکنین، تمرین بکنین بعد از درس و از همه مهمتر مطمئن بشین توی تلگرام عضو هستین، به خاطر اینکه ما جدیدترین اخبارمون رو که آلردی معرفی کردیم، خیلی هاتونم دیدین، اونجا بهتون میدیم. پس حتما مطمئن بشین که اونجا عضو هستین، توی چنل هم سابسکرایب بکنین که ویدیوهای بعدی رو بتونین ببینین. بریم سراغ درس امروز، Simple Present Lesson 2. بچه ما تو درس 1 که راجع به to be verbs ها صحبت کردیم، am, is, are، بهتون گفتم که آقا من اگه یک نمودار زمانی در نظر بگیرم، اینجا که future یا زمان آینده منه، این ورم که past یا گذشته است، present دقیقا این نقطه‌ای که من الان وایسادم توش. present میتونه همه این ضرب درای اینجا باشه، اوکی؟ همه این ضرب درا میتونه زمان present باشه که present بچه میتونه حالتهای مختلفی داشته باشه که ما در رابطه با simple present یا present simple که حالت ساده زمان حال هستش که بهش میگیم زمان حال ساده، میخوایم امروز با هم دیگه صحبت بکنیم. اوکی، خب بیایم اول از همه ببینیم که آقا when do we use simple present؟ When do we use simple present؟ ما زمان حال ساده رو اصلا کجاها استفاده میکنیم؟ من کی بعد از زمان حال ساده استفاده کنم؟ Number 1, habits or repeated actions. Habits or repeated actions. عادتها یا کارهایی که تکرار میشن، همش تکرار میشن. مثلا عادتت اینه که من هر روز صبح با صبحونم چایی میخورم، من ماهی نمیخورم، من ویژیتریان هستم، مثلا من هر روز میرم باشگاه، هر روز میرم سر کار، هر آخر هفته میرم خونه مام بزرگم. اینا میشه repeated action. habits هم که عادت هاتونه، هر کاری که عادت دارین انجام میدین. For example, I drink coffee every morning. I drink coffee every morning. من هر روز صبح کافی میخورم. ما تو درس 1 اشاره کردیم به ساختار جمله، گفتیم همه جمله های ما با subject یا فاعل شروع میشه. همچنین انواع subject ها رو بهتون توضیح دادم که گفتیم I اینجا ضمیر هستش، subject pronoun هستش، I ضمیر من، اول شخص مفرده و بعدش هم verb هم میاد، فعل هم میاد. I drink coffee every morning. بچه drink verb من یا فعل من هستش. اون چیزی که در جمله حالت یا زمان جمله رو مشخص میکنه فعل من هستش. اوکی؟ پس من الان با توجه به این که میبینم فعل من drink اومده اینجا، زمان من حال ساده هستش. پس
این فعل منه که نشون میده زمان من چیه. یا من اگر بخوام یک جمله رو با یک زمان خاصی بنویسم تغییرات روی فعلش انجام میشه. اوکی؟ So I drink coffee every morning. من هر روز قهوه می نوشم. She only eats fish. اون فقط ماهی میخوره. She only eats fish. اون فقط ماهی میخوره. دوباره eats میشه چی؟ میشه فعل من. نکته‌ای که وجود داره بچه ها، من تو درس قبلی براتون اگر یادتون باشه یک جدولی کشیدم که ضمایر رو بهتون نشون دادم. گفتم این ور جدول، حالا برای اینکه یک ریویو بکنی من دوباره جدول رو اینجا کوچیک میکشم براتون. یه جدولی کشیدم که گفتم این ور singular مفرد، این ورم plural جمع دارم. اوکی؟ و اومدم گفتم I, you, he, she, it, we, you, they. یادتونه؟ گفتیم این بر ضمایر مفردن، این بر جمع هستن. و اونجا بهتون گفتم که بچه ها he, she و it جزء ضمایری هستن که متفاوت از بقیه هستن. اگر یادتون باشه صرف فعل to be واسه اینا چی بود؟ I am, you are, we are, you are, they are. ولی he, she, it چی میگرفت؟ is میگرفت. یادتونه؟ اوکی. is. این اس رو یادتون باشه. همون اتفاق دقیقاً در زمانی که من فعل اصلی تو جمله‌ام دارم، یعنی هر چیزی غیر از to be verb هم دارم، هم میفته. یعنی اگر من بگم I only eat fish, okay? I eat, you eat, we, they eat، برای سوم شخصا چون متفاوتن، میبینین ایز رو یادتون باشه، اسش رو یادتون باشه، این اس رو همیشه به فعلش اضافه میکنم. So instead of saying I eat, you eat, but he eats, she eats. Okay? Perfect? پس این اس میشه اس سوم شخصش و توی همه افعال اتفاق میفته. Perfect. Next one. They go to their grandma's every weekend. اونا هر آخر هفته میرن خونه مامان بزرگشون. They go. میبینین they go. پس الان من اگه go رو بخوام صرف بکنم I go, you go, we go, they go, but he goes, she goes, it goes. یا drink. I drink, you drink, we drink, they drink, he drinks, she drinks, it drinks. اوکی؟ حالا پس برای habits، عادتها or repeated actions، کارهایی که همش تکرار میکنیم. کاربرد بعدیش general truths or facts، حقایق یا فکت ها، چیزای فکت دیگه، چیزای حقایق، چیزای نرمال همیشگیه. مثلا water freezes at 0 degrees. آب در 0 درجه یخ میزنه. water freezes. پس freeze verb من بوده، چون water سوم شخص هستش، من باید اون اس رو بهش اضافه کنم. So water freezes. I freeze, you freeze, we freeze, they freeze, he freezes, she freezes, it freezes, water freezes. سوال میسا از کجا فهمیدی water اس میگیره؟ گفتیم بچه‌ها جمله من میتونه یا با یک اسم شروع بشه با یک ضمیر شروع بشه. اوکی؟ از کجا میفهمم water سوم شخصه؟ به خاطر اینکه من اگه water رو حذف بکنم چه ضمیری به جاش میتونم بذارم؟ به جای آب چی میتونم بگم؟ میتونم بگم من نه، تو نه، اونا نه، ما نه. به جای water میگم on. اوکی؟ پس ضمیری که به water میخوره it هستش. واسه همین میفهمم که آقا water سوم شخصه. water book کتاب، pencil، marker, light, whiteboard, watch, hair,
اینا همش میشه سوم شخص. اوکی؟ اشیا کلا همشون میشن سوم شخص. So water freezes at 0 degrees. The earth, زمین revolves around the sun. دور خورشید میچرخه. The earth revolves. چرخیدن. Her mother is Peruvian. مامانش اهل پروه که بهتون حتی تو درس دوم نشنالیتی ها یا ملیت ها هم یاد دادم که اینجا الان is همون to be verb که اومده. سو همه اینا حقایقن. آب در 0 درجه چیزی که حقیقت زمین دور خورشید میگرده، یک حقیقت مامانش اهل پروه، یه واقعیت، یه فکت راجع به مامانشه، یه فکت راجع به من ایرانیم، یه فکت راجع به مثلا من تدریس کردن دوست دارم مثلا. اوکی؟ I love teaching English. Perfect. کاربرد بعدی for instructions or directions. وقتی میخوای به یکی بگی چی کار بکنه، مثلا میخوای بهش آدرس بدی، میخوای بهش بگی که ببین مثلا فلان غذا رو میخوای درست کنی، اول آبو بریز تو قابلمه، بعد بذار رو گاز، بعد جوشش بیار. این میشه instruction. direction که آدرس. مستقیم برو کوچه اول سمت چپ. Okay? So, for example, open the packet and pour the contents into hot water. Open the packet and pour the contents into hot water. در پاکت رو باز کن و چیزایی که توش وجود داره رو بریز تو آب جوش. حالا من اصلا کاری ندارم که جملهش سخته. اوکی؟ Open the packet or take the number 10 bus to Times Street and then number 6 to Bedford. Take the number 10 bus. اتوبوس شماره 10 رو بگی برو خیابون تایمز and then و سپس number 6 to Bedford و بعدش اتوبوس شماره 6 به خیابون بدفورد. اوکی؟ دقت کنید بچه وقتی که من میخوام به کسی instruction بدم، direction بدم، درش رو باز کن، مسیر رو برو، بپیچ چپ، آروم صحبت کن، یعنی حالت امری داره و تو حالت امری من جمله‌ام با فعل شروع میشه، ضمیر ندارم. اگرچه که در واقع جمله این هستش You open the packet, you take the number 10 ولی چون حالت امری داره اون ضمیر رو حذفش میکنم. پس مثلا به من میخوای بگی میسا بلندتر صحبت کن. Speak louder. Turn down the volume. صدا رو بیار پایین. Turn down the volume. Write on the whiteboard. Open the book. Play the video. Turn off the music. Okay? و آخریش fixed arrangements. قرارهایی که فیکس شدن. مثلا فردا ساعت 10 میام دنبالت. My mom arrives tomorrow. مامانم فردا میاد. My mom arrives tomorrow. Our holiday starts on March 21st. Our holiday تعطیلات ما 21 مارچ که اول نوروز هستش شروع میشه. So our holiday starts. My mom arrives. I arrive. You arrive. They arrive. ولی my mother she هستش arrives. My father he هستش arrives. Okay? Perfect. خب پس اون چیزی که ما یاد گرفتیم این بودش که we use simple present for habits or repeated actions or general truths or facts or for instructions or directions and fixed arrangements. Okay? اینا تمام کاربردهای زمان حال ساده هستش. نکته‌ای که اینجا ممکنه خیلی دقت کرده باشیم فهمیده باشین اینه که میگم I drink, he drinks, I eat, she eats, I freeze, it freezes, I revolve, the earth revolves, I arrive, he arrives, I start, he starts. یه جاهای صدای س میده، یه جاهای صدای
میده. این نکته ای هستش که تو درس بعدی هم بهتون یاد میدم چجوری اس بعد اضافه کنین، اس سوم شخص به فعلاتون اضافه کنین، چون بعضی وقتا حالت فعل، شکل فعل نوشتاریش عوض میشه، همین که کجاها صدای س میده، کجا صدای ز میده. اوکی، این مورد درس بعدی. بریم سراغ قسمت بعدی که میخوایم با همدیگه یک جمله، دو تا جمله اینجا دارم که یکیش بالا اس سوم شخص گرفته فعلا، یکیش هم که حالا حالت عادیه، میخوام با هم دیگه منفی کنیم. یادتونه تو درس am is و are بهتون گفتم بچه‌ها am is are یا to be verbs بهشون auxiliary verbs یا helping verbs هم میگیم، افعال کمکی. و اگر auxiliary verbs یا helping verbs تو جمله من باشه، من دیگه احتیاج به یک چیز مضاعف یا اضافه ای ندارم که جمله‌مو سوالی کنم یا منفی بکنم. اوکی، مثلا گفتم I am a teacher, I am not a teacher. Not نیستم. Not نیستم. My brother is a doctor. My brother isn't a doctor. Is your brother a doctor? میبینیم با همون is سوال میکنم. ولی وقتی که فعل افعال اصلی تو جمله دارم، من نمیتونم جملم رو با go سوالی کنم، من نمیتونم جملم رو با drinks سوالی کنم. من احتیاج دارم به یه چیزی که بیاد به فعل من کمک بکنه که فعلم رو یک منفی بکنه، دو سوالیش بکنه. یعنی نمیتونم بگم go I to school, I go not to school. That's wrong. از چی استفاده میکنم؟ یکی دیگه از helping verb ها که مخصوص زمان simple present هستش و استفاده میکنم فعل do هستش. do. اوکی؟ do. من اینجا می نویسم براتون. اوکی؟ خوب گوش بکنیم. خب؟ یا همون auxiliary verb یا helping verb هم هستش. اوکی؟ حالا برای اینکه چیز نشین بذارین بنویسم helping verb. helping verb. این فعل کمکی منه. do میاد چی کار میکنه؟ do میتونه جمله منو منفی کنه، میتونه جمله منو سوالی کنه. do به تنهایی خودش منفی نیست. یادتونه میگفتم he is, he isn't or he is not. do هم دقیقا همین اتفاق میفته. do not or don't. Okay? So do not که اگر بچسبونم کانترکتش بکنم میشه چی؟ don't. این او میفته، این به هم میچسبه، یه دونه apostrophe میگیره. Okay? So don't, do not or don't. این کجا میاد؟ قبل از فعل من. I go, I don't go. I don't go. So I go, I نارنجی نویسم. Don't or I do not go to school by bus. من به اتوبوس میرم مدرسه. من به اتوبوس نمیرم. I go میرم. I don't go نمیرم. So I don't go to school. دقت کنی این main verb منه. این فعل اصلی منه. main اصلی verb فعل. main verb فعل اصلی. helping verb فعل کمکی. I don't go to school. I don't go to school. میخوام منفیش کنم. من از خودم من خیلی کم پیش میاد مگه اینکه دارین با خودتون صحبت میکنین، از خودتون سوال بپرسین. اوکی؟ واسه همین که با عقل جور در بیاد بیایم اینو مثلا بگیم من به اتوبوس نمیرم، بگیم تو با اتوبوس میری مدرسه. اوکی. خب دقت کنین بچه‌ها. این جمله خیلی راحت سوالی میشه. من میام جمله‌مو به حالتی که هست می نویسم، ولی خب درسته دیگه میخوام از با ضمیرش عوض کنم بکنم تا اوکی. پس I go to school میشه you go to school. حالا بای باس داره. من فقط میام دو رو میذارم اول جمله و done تمام شد. جمله سوالی شد. Do you go to school? Do you go to school?
or do you go to school by bus؟ با اتوبوس میری مدرسه. do I go to school by bus؟ اوکی؟ پس جمله همون جمله حالت اصلی جملتون رو بنویسین، do رو بیارین اولش، سوالی میشه I go to school. Do you go to school? Do you go to school? I go to school by bus. Do you go to school by bus? با اتوبوس میری مدرسه. Okay? Yes, I do. No, I don't. مثل yes, I am. No, I'm not. Yes, he is. No, he isn't. Yes, I. پس این الان با do میشه yes, I do. No, I don't. Perfect. In short formش. بریم سراغ he, she, it. بچه ها دوباره من از do استفاده میکنم. نکته‌ای که میسا به من گفته بود چی بود؟ این که آقا he, she, it خاصه، خاص هستش. خب خاص هستش، چون خاص هست اسم میگیره. اوکی؟ همین helping verbی که دارم رو باید پس بهش اس اضافه کنم. نمیتونم بگم she don't drink coffee. من اگر بخوام یه اس به این اضافه کنم، helping verbی که برای یا فعل کمکی که برای سوم شخص استفاده میکنم چیه؟ دوه، بهش اس اضافه میکنم ولی نمیتونم اس و خالی اضافه کنم، با ای اس اضافه میکنم و میشه does. پس این does همون دوه که اس سوم شخص گرفته. she does منفیش میکنم she does not میچسبونمش she doesn't. she doesn't. حالا دقت کنیم جمله رو ببینین. she doesn't drinks coffee. من نمیتونم همزمان هم does بیارم یا doesn't بیارم هم سوم شخص. پس چون این فعل کمکی من already اس سوم شخصش رو گرفته، این دیگه احتیاجی به اس سوم شخص نداره. پس جمله میشه she doesn't drink coffee. برای اینکه قاطی نکنی اینو از اینجا پاکش میکنم. پس چی شد؟ این چون اس گرفته سوم شخص دیگه مین ورب من اس سوم شخص نمیگیره. She doesn't drink coffee. جمله سوالیش چی بود؟ گفتیم عین جمله رو بنویس. She drinks coffee. helping verb یا فعل کمکی تو بیار اولش does. She drink. پس حالا اسش حذف میشه. Does she drink coffee؟ کافی می نوشه. No. She drinks tea. نه. تی می نوشه. So does she drink coffee? Yes, she does. No, she doesn't. Okay? So برای زمان حال ساده از helping verb یا فعل کمکی do استفاده میکنم که برای I, you, we, they, do, don't با do سوالی میشه، با don't منفی میشه. برای he, she, it, does, doesn't با doesn't منفی میشه، با does سوالی میشه و جاش هم همیشه قبل از فعل اصلیمه. اوکی؟ Perfect. So I go to school by bus. I don't go to school by bus. Do you go to school by bus? She drinks coffee every morning. She doesn't drink coffee every morning. Does she drink coffee every morning? No, she drinks tea. نه نمی نوشه. چای می نوشه. پس اینم هر اون چیزی که لازم بود در رابطه با ساختار زمان حال ساده، بدون که ما یاد گرفتیم کجاها استفاده میشه و یاد گرفتیم که سوم شخص مفرد همیشه یک اسی میگیره چون خاصه. یاد گرفتیم که helping verb یا فعل کمکی که میاد به کمک زمان حال ساده که منفی یا سوالیش بکنه دوه برای I, you, we, they و اس سوم شخص میگیره میشه does برای he, she, it و با اون منفی و سوالی میشه. اینم از درس امروز. بچه به اندازه کافی نکته بهتون گفتم. پس شما الان دیگه باید بلد باشین که چجوری جمله هایی باید بسازین با زمان حال ساده که شامل to be verbs، اما ایز و آر یا افعال اصلی هستش. اوکی؟ من یک لیست کاملی از، یعنی لیست تقریبا خوبی از افعال رو براتون توی چنل تلگرام گذاشتم. مثلا play, study, watch, learn, look, listen, write.
اینجور افعال رو براتون نوشتم، بریم باهاش سعی کنین جمله های کوتاه بسازین. I go to school, I walk to work, I go to the gym, I wash my hair, I wash the dishes. اوکی؟ بشین سعی کنین جمله های ساده بسازین. توی درس بعدی من هم بهتون یاد میدم که چجوری اس سوم شخص اضافه کنین، چرا یه جاهای صدای س میده، یه جای صدای ز میده، و همچنین تو درس‌های بعدی میخوایم با هم دیگه قیدای زمان رو بررسی بکنیم، نکته های تکمیلی رو بهتون بگم و همچنین یک داستان خیلی خفنی رو با هم ببینیم فقط با زمان حال ساده که توی چند تا درس بعدی خیلی راحت تا آخر درس پنجم ششم میتونین دیگه راحت حداقل چند تا جمله بسازین و کنار هم دیگه بذارین. مرسی که تا آخرین درس همراه من بودین. یادتون نره که عکس تخته رو توی تلگرام بردارین، اون لیست افعال رو هم بردارین. توی تلگرام مطمئن باشین هر روز تلگرام رو چک میکنین، چون میگم اونجا اخبار جدیدمون رو اونجا براتون میذارم و توی چنل یوتیوب هم سابسکرایب باشین که ویدیو بعدی رو ببینین. مرسی که تا آخرین درس همراه من بودین و مرسی از این که به جای اینکه امروز کار بیهوده انجام بدین برای خودتون، اهدافتون، آرزوهاتون ارزش قائل شدین و زمانتون رو استفاده کردین برای اینکه یک موضوع آموزشی ببینید که میتونه یک قدم به اهدافتون نزدیکتر بکنتتون. یادتون باشه تو این دنیا خیلی از آدما هستن که ترجیح میدن زمانشون رو صرف کارهای بیهوده بکنه و شما جز اون افرادی هستین، معدود افرادی هستین که برای خودتون و وقتتون ارزش قائلین. دمتون گرم. مرسی که تا آخرین ویدیو همراه من بودین. مرسی که میسا و فرازبان رو برای آموزش زبان انگلیسی انتخاب کردین. خوشحال میشم که این ویدیو رو لایکش کنین، برام کامنت بذارین، سوالاتتون رو بپرسین. و چون اول درس هستش، تازه پلیلیست جدیده، تازه هنوز جون نگرفته، سعی کنین به دوستای خودتون بفرستین. اگر توی تلگرام، توی واتساپ، توی گروه‌های مختلفی عضو هستین، حتما ویدیوها رو بفرستین، بگین که اونا هم بیان شروع بکنن و با هم دیگه بریم جلو که بهتون قول میدم تو چند ماه آینده زبانتون خیلی میتونه پیشرفت بکنه. این قولو از من دارین، به شرطی که نگاه کنین، تمرین بکنین و سعی کنین که خودتون رو به اون چیزی که میخواین برسونین. دوستتون دارم. تا یک درس دیگه، خدا نگهدار.